توی این سوال یک دوچرخه سوار داره توی ساحل حرکت میکنه با سرعت VB که مقدارش هست 16 مایل بر ساعت و از سمت دریا بهش بادی میوزد مقدار VW مقدارش هست 20 مایل بر ساعت. حالا از ما میخواد که مقدار سرعت باد رو نسبت به دوچرخه سوار به دست بیارید. در قسمت اول مسئله سرعت باد رو نسبت به دوچرخه سوار میخواد به دست بیارید. خب محور مختصات رو هم گرفته y و x به این شکلی که توی شکل مشخص هست. من میتونم مقادیر VB که مقدارش مشخص هست و VW که اون هم مقدارش مشخص هست رو اول بنویسم. VB مقدار سرعت باد برابر هست با 16 مایل بر ساعت که میتونیم تجزیهش بکنیم به مؤلفه های افقی و عمودی. پس مقدار VB میشه 16 زاویه رو هم داده 15 درجه میشه 16 سینوس 15 درجه در جهت آی منهای 16 کوسینوس 15 درجه در جهت جی. خب میتونیم این مقادیر رو ساده کنیم. میشه 4 ممیز 14 صدم آی منهای 15 ممیز 45 صدم جی. این VB یا سرعت دوچرخه سوار به صورت برداری. اما سرعت باد رو اگر بخوایم بنویسیم، سرعت باد هم مقدارش هست 20 مایل بر ساعت و با زاویه 35 درجه. پس سرعت باد هم تجزیه میشه به دو تا مؤلفه، یک مؤلفه عمودی و یک مؤلفه افقی. خب سرعت باد رو داریم 20، پس میذارم 20 سینوس 20 سینوس 35 درجه در جهت منهای آی، در جهت منهای آی خلاف محور ایکس ها و منهای 20 کوسینوس 35 درجه در جهت محور خلاف محور جی ها. این مقدار رو هم اگر بنویسیم یا محاسبه کنیم میشه منهای 11 ممیز 47 صدم آی منهای 16 ممیز 38 صدم جی. خب مقدار VB و VW به دست اومد. حالا در قسمت اول صورت سوال میخواد سرعت نسبی رو حساب کنیم، یعنی VW رو نسبت به B میخواد به دست بیاریم. VW نسبت به B میشه VW منهای VB. خب VW رو داریم اینجا منهای 11 ممیز 47 صدم آی منهای 16 ممیز 38 صدم جی منهای VB رو هم اینجا داریم. پس میشه منهای 4 ممیز 14 صدم آی به اضافه، این علامت منها عوض میشه، به اضافه 15 ممیز 45 صدم جی. خب میتونیم جمع و تفریق بکنیم مؤلفه های آی و جی رو و به دست بیاریم. مقدار مؤلفه آیش میشه منهای 15 ممیز 61 صدم آی منهای 15 ممیز 61 صدم آی منهای 93 صدم جی. این میشه VW نسبت به B. قسمت دوم مسئله میگه در چه سرعتی که دوچرخه سوار داشته باشه مقدار VB چقدر باشه که جریان باد کاملا از سمت چپ توسط دوچرخه سوار حس بشه. مقدار VB رو مشخص بکنید و در این لحظه در این سرعت نسبی رو هم به دست بیارید. خب برای این منظور من میام مجدد شکل رو بازنویسی میکنم. ما یک محور مختصات الان داریم روی این شکل، محور مختصات XY هست. من XY رو بکشم، این محور X و Y، این محور XY که صورت سوال هم به ما داده، این X این هم Y. ما یک سرعت هم مربوط به دوچرخه سوار داریم، این هم سرعت دوچرخه سوار که روی این خط هست، سرعت دوچرخه سوار که روی این خط. خب پس VB رو ما در این جهت داریم، این جهت VB هست که زاویه 15 درجه داره با
محور عمود. این زاویه 15 درجه است. خب از طرف دیگه ما جهت وزش باد رو هم داریم. جهت وزش باد چجوری هست؟ با زاویه 35 درجه با عمود. پس باد تقریبا میتونم بگم که روی این خط داره وارد میشه. باد رو روی این خط در نظر بگیریم که داره وارد میشه. این هم سرعت باد یا VW که روی این خط هست، VW. خب حالا صورت سوال میخواد که VB رو طوری تعیین بکنیم که باد کاملا در جهت چپ دوچرخه سوار حس بشه. خب من یه محور مختصات میکشم که قاعدتاً بایستی عمود بر این خط بشه، چون میخوایم در سمت چپ دوچرخه سوار حس بشه. این هم یک خطی که در جهت چپ دوچرخه سوار حس بشه. خب این خط رو من اسم گذاری میکنم محور X' باشه که X' عمود هست الان به مسیر حرکت دوچرخه سوار. این محور رو هم اسمش رو میگذارم Y'، X' و Y' که به هم عمود هستن. خب زوایا رو توضیح بدم. یک زاویه داریم اینجا. خب این زاویه 15 درجه هست، زاویه X' با X و زاویه Y' با Y، چون هر دوتای X' Y' و XY به هم عمود هستن. پس این زاویه 15 درجه، این زاویه هم 15 درجه. خود باد با زاویه 35 درجه با عمود داره وارد میشه، یعنی زاویه‌ای که اینجا هست 35 درجه است. پس زاویه‌ای که اینجا هست مقدارش میشه 55 درجه. 90 منهای 35 میشه 55 درجه. پس زاویه باد با محور X' که عمود هست، یا بگیم از سمت چپ دوچرخه سوار داره بهش وارد میشه، این زاویه مقدارش هست 40 درجه. 40 درجه. 55 منهای 15 میشه 40 درجه. خیلی حالا بریم سرعت دوچرخه سوار و سرعت باد رو روی محور مختصات جدید X' Y' مشخص بکنیم. روی محور مختصات جدید X' Y' VB دوچرخه سوار در این جهت هست. مقدارش رو نداریم، صورت سوال از ما میخواد. مقدارش رو می نویسم VB در جهت منهای J. پس میذارم منهای VB J. J' بگذارم برای که مشخص بشه محور X' Y' رو دارم مد نظر قرار میدم. از طرف دیگه V باد رو محور مختصات جدید X' Y' مقدار V باد رو یا سرعت باد رو مقدارش رو داریم. سرعت باد مقدارش بوده 20 مایل بر ساعت. پس V باد رو، سرعت باد رو به این شکل در نظر میگیرم، میشه منهای 20 کوسینوس 40 درجه در جهت I'. این VW تجزیه میشه به مؤلفه در جهت X' و مؤلفه در جهت Y'. مؤلفه X' میشه VW رو داشتیم 20 تا، میشه منهای 20 چون در جهت منفی X' هست، منهای 20 کوسینوس 40 I'. و مؤلفه عمودی منهای 20 سینوس 40 در جهت J'. منهای 20 سینوس 40 در جهت J'. خب حالا VW نسبت به B میشه VW منهای VB. خب این رو حساب بکنیم. VW منهای VB. VW رو داریم منهای 20 کوسینوس 40 درجه I' منهای 20 سینوس 40 درجه J'. منهای VB. خب VB خودش هست منهای VB، به صورت برداری هست. VB میشه منهای VB J'. پس میشه منهای VB میشه به اضافه VB J'. خب میتونم آیتم های J و J' و I رو از هم جدا کنم و با هم جمع و تفریق بکنم. پس برابر میشه با ترم I، یعنی منهای 20 کوسینوس 40 درجه I' به اضافه VB منهای 20 سینوس 40 در جهت J'. حالا صورت سوال میخواد که کامل در جهت X' حس بشه، یعنی ترم Y' بایستی 0 در نظر گرفته بشه. این ترم بایستی 0 بشه. پس می نویسم VB بایستی مقدارش برابر بشه با 20 تا سینوس 40 درجه. اگر VB مقدارش باشه 20 سینوس 40 درجه، این ترم J' حذف میشه
و سرعت باد نسبت به دوچرخه در جهت جی پریم، یعنی در جهت وای پریم، هیچ مؤلفه ای نداره و فقط در جهت ایکس پریم مؤلفه پیدا میکنه و حس میشه. پس مقدار وی بی با وی دوچرخه سوار، سرعت دوچرخه سوار بایستی بشه 20 سینوس 40 درجه که مقدارش میشه 12.86 مایل بر ساعت. و در این لحظه سرعت نسبی چقدر هست؟ خب سرعت نسبی این ترمش حذف شده، فقط این ترم باقی میمونه. وی دبلیو نسبت به بی میشود، مقدارش میشه 20 کوسینوس 40 درجه یا منهای 20 کوسینوس 40 درجه در جهت آی که این مقدار رو اگر حساب بکنیم میشه 15 منهای 15 ممیز 32 صدم مایل بر ساعت. یعنی سرعت نسبی باد نسبت به دوچرخه سوار 15 ممیز 32 صدم مایل بر ساعت حس میشه.